فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم عرض سلام دارم در برنامه‌ای که تقدیم حضورتون میشه با عنوان نیایش و ستایش. در این برنامه هم باز یکی از مفاهیم قرآنی در مباحث نیایش و ستایش مد نظرمون هست تا اینکه بیشتر بتونیم در عرصه‌های مختلف زندگی رابطه سالم و درست خودمون رو با الله متعال و با خلق او نگه بداریم. رابطه ما با الله در هر موقعیتی بر حسب موقعیت‌ها باید تعبیر کنه یکتایی او باشه، تعبیر کنه مقام و جایگاه او باشه، تعبیر کنه صفات جلال و جمال او باشه. بارها گفتیم که نه ستایش کلماتی هست که ما معناشو ندونیم و فقط ورد زبون بکنیم با تکرار و گاهی هم در جلساتی برقصیم با اون الفاظ، و نه نیایش فقط درخواست و نیازهای روزمره مادی انسان هست که باید دغدغه روزگار ما باشه و ناله شب و روز ما در محضر الله باشه. ستایش در حقیقت الله رو یاد کردن با اون طوری که شایسته او هست، الله رو ستودن آنگونه که مقام و جایگاه او تقاضا میکنه. الله رو به یاد داشتن آنطوری که باید به یاد داشته باشیم در هر موقعیتی بر حسب موقعیتی. بر این اساس وقتی که ما از ستایش و نیایش سخن میگیم تعبیرات متعدد و متنوعی هست که در موارد مختلف باید اون تعبیرات رو به زبان بیاریم، هر تعبیری مطابق با موقعیتش، ولی همش مرتبط با یک حقیقت هست: کمال الله، کمال صفات پروردگار متعال، کمال ربوبیت او، کمال الوهیت او، مقام و جایگاه یکتای او. یکی از این مواردی که باز میخوایم بهش برسیم تعبیر قرآنی هست در سوره کهف که به نبی خودش میگه ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء الله واذکر ربک فی نفسک. هیچگانه بود که لشیء لا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء الله، مگر اینکه الله متعال بخواد. و الله متعال رو در نفس خودت بیاد داشته باش. دقت کنید یکی از تعبیرهای
ذکر الهی انشاءالله. ما در بحث گذشته بحث ماشاءالله و لا قوت الا بالله رو گفتیم. در اینجا انشاءالله، اگر خدا بخواد. این خواسته هست در آینده. میخوایم کاری رو انجام بدیم، امکانات مهیا هست و اراده ما هست، ولی مافوق همه اینها انشاءالله، اگر خدا بخواد. این تعبیر عموما ما در زندگی خودمون وقتی که استفاده میکنیم به خاطر فرار از مسئولیت هست. وقتی میگی انشاءالله یعنی میخوایم بگیم که من کاملا تصمیم قطعی در این باب ندارم. عموما ما اینطوری تصور میکنیم، در صورتی که این تعبیر قرآنی بسیار پرمعنا هست. نه تنها اراده و تصمیم قطعی انسان رو بیانگر هست، بلکه علاوه بر اون ما فوق اون تصمیم گیری رو بیانگر هست که تصمیم من که جای خودش هست، من در انتظار اراده الهی هستم. بدون اراده الهی هیچ کاری، هیچ اتفاقی نمیفته. بحث مشیت، بحث اراده در ضمن مباحث کلامی بسیار پیچیده کردنش و بسیار فلسفی مطرح کردن، ولی واقعیت اینجاست که موضوع بسیار ساده است. سادگی از اینجا هست که یک انسان مؤمن همه داشته های خودش رو از الله متعال میدونه. بر مبنای این داشته ها وقتی که خواسته ای رو دنبال میکنه، خود به طور طبیعی میدونه که اون چه که داره از الله متعال هست. بر مبنای اینها میخواد چیزی رو دنبال کنه. اگر از الله متعال از من اینها رو بگیره، خب طبیعی هست که نخواهم تونست به هدف خودم برسم. اسباب در دست من هست، الله من داده، ولی ودیعه ای هست. ما فوق این اسباب الله متعال رهام نکرده که سلطه و حاکمیتش هست. در هر لحظه ای میتونه این اسباب رو از من سلب کنه یا تأثیر اونو صفر کنه. پس باید بگیم انشاءالله. دارو در دست من هست، تشخیص دارو رو پزشک میده، ولی نتیجه اون اینطوری نیست که الله متعال این دارو رو آفریده و عقل پزشک رو هم آفریده. این عقل میاد با این دارو تطبیق پیدا میکنه و به تجوید میشه این دارو برای مریض. در نتیجه دیگه بعد از این تدخلی از حاکمیتی به نام الله وجود نداره. این اشتباه است. حاکمیت الله هست. اگرچه اینا رو الله داده، ولی به این معنا نیست که داده و رها کرده. داده و زیر سلطه و زیر حاکمیت او هست. هیچ کدوم از ما از سلطه الله رها شده نیستیم. خلقت تیری نیست که از کمان بیاد بیرون و تیرانداز برش هیچ سلطه ای نداشته باشه. خلقت آفرینشی هست که زیر سلطه الهی جهت معینی رو داره میره و نهایتش هم به سمت خودش هست. الی الله ترجع الامور الیک المصیر. به سمت الله همه امور برمیگرده و نهایت هم به سمت او هست. مرجع همه احکام و اوامر او هست. در نتیجه وقتی که در هر زمینه‌ای ما اقدام میکنیم، بشر کاری رو میخواد انجام بده، از وسیله استفاده میکنه برای نتیجه معین، نتایج رو زیر نظر اله متعال، الله یکتا باید بدونه و هیچگاه چیزی رو نگه مگر بگه برای آینده، مگر بگه ان شاء الله.
بگه ان شاء الله این دارو شفات میده، ان شاء الله این کار صورت میگیره، ان شاء الله این نتیجه رو به دست میاری، ان شاء الله این موفقیت رو حاصل میکنی، ان شاء الله من این کار رو برات میکنم، ان شاء الله این حقیقت روشن میشه به تا انتهای موضوع. هر چیزی که متعلق به آینده هست، اگرچه تمام اسباب وظیفه ما هست که ما پیگیر باشیم، ما ان شاء الله سلب مسئولیت نمیکنه، ان شاء الله تعبیر یک حقیقتی رو میکنه که اون ماوراء مسئولیت ما حاکمیت الله رو بیانگر هست. یه داستان خیلی کوتاهی میگم، وقتم کوتاه هست. یکی از تازه مسلمان هایی که کلیپی گذاشته بود تو یوتیوب، میگفت که من داخل اداره کار میکردم و با من چند مسلمان بودن، وقتی که چیزی رو میگفتن که میخوایم انجام بدیم یه جمله رو میگفتن انشالله انشالله به عربی. من یک بار کنجکاو شدم، پرسیدم که این جمله رو شما مکرر میگید، این چی یعنی چه؟ هر موقعی که صحبتی میکنیم از آینده، وعده میدید، برنامه صحبتی میگید انشاءالله و میگی و در زمین قبل از اینکه حرف خودتون رو بزنید. این تعبیر یعنی چه به زبانتون؟ میگه ما خودمون میگم تک زمانی تک لفظی بود که میگفتیم، عادت کرده بودیم، خودمون هم زیاد روش توقف نکرده بودیم که موضوع چی است. در حال این میگه من این جمله رو گرفتم، گفتم ترجمه چی میگه؟ گفتم یعنی که الله بخواد. میگه من به فکر افتادم که این مسلمون چرا میگه الله بخواد؟ یعنی الله در هر چیز ما دخیل، یعنی تأثیر گذاره، یعنی هر کار ما انجام بدیم سلطه و حاکمیتی هست از اون. میگه فکر افتادم، از پرسیدم که نظر شما در مورد خدا چی است؟ گفت که خدا یعنی این، خدا این نیست که خدا که شما اعتقاد دارید هیچ گونه اثر و هیچ گونه نقشی در جهان آفرینش به طور فعل نداره، در زندگی ما بالفعل نداره، در چیزی بوده و رفته، کاری شده و اتفاقی افتاده. و حتی خودش هم در بعضی از افکار و اندیشه ها کشته میشه، میمیره، فرزند داره و ده ها فکری که در به توحید و یکتایی الله متعال رو خلل ایجاد میکنه. میگه این نکته برام جرقه شد که فکر کنم که واقعیت اینه که اون خدایی که یا اون اللهی که من معتقدم کاملا متفاوته با این اللهی که بر این جهان سلطه داره و با این اللهی که باید من بهش اعتقاد داشته باشم. و این موضوع منو کشوند به سمت پژوهش و این که مسلمان شدم. در نتیجه انشاءالله گفتن فرار از مسئولیت نباید باشه. انشاءالله گفتن سلب مسئولیت نباید بکنه. انشاءالله گفتم نباید شک و تردید رو در تصمیم گیری گوینده پدید بیاره، بلکه انشاءالله گفتن باید تعبیر ایمان یک مسلمان رو بکنه که من با تمام سعی و تلاش خودم، با تمام امکانات و وسایلی که در اختیار دارم، با تمام وظایفی که مد نظر من هست که باید در نظر بگیرم، باز هم فیصله نهایی رو از اون یکتا میدونم، باز هم توفیق انتها رو از الله یکتا میدونم، باز هم نهایت رو، عاقبت رو از اون میدونم. در نتیجه میگم انشاءالله. اگر قولی دادم میگم انشاءالله. اگر کاری رو خواستم انجام بدم میگم انشاءالله. اگر دارو رو خواستم تجویز بکنم باز هم میگم انشاءالله. و با انشاءالله اعتقاد و یقین و ایمان خودم رو تعبیر میکنم تا حاکمیت، سلطه، یکتایی، بزرگی، عظمت، ربوبیت، تأثیرگذاری و حاکمیت و حکمت الله متعال رو اقرار داشته باشم و اعتراف کنم و هیچگاه از یاد نبرم که
ما فوق کل ذی علم علیم، ما فوق تمام توانمندی های ما الله قادر است. هرچی من آگاهی داشته باشم از وسایل، الله عالم هست بر وسایل بیشتر و مافوق وسایل، اصلا خالق وسایل هست، آفریدگار همه وسایل هست. هر چقدر من عقل و هوش داشته باشم در پژوهش و تحقیق، نخواهم تونست همه چیز رو دریابم. عالم الغیب الله متعال هست و اسرار کنه همه موجودات رو الله متعال میدونه. هرچی من پیش بینی کنم نمیتونم همه چیز رو ببینم. بصیر مطلق الله متعال است. هرچی من معلومات به دست بیارم از طریق حواس خودم، از طریق گوش خودم، باز هم سمیع مطلق الله متعال است. هرچی من با توان و قدرت مالی خودم سعی و تلاش بکنم، باز هم خزائن زمین و آسمان در دست الله متعال است. و به همین صورت هر چقدر من با داشته های خودم به خواسته های خودم بخوام برسم، بر اساس داشته های خودم بخوام به خواسته ها برسم، باز هم اگر اراده الهی نباشه، اگر مشیت پروردگار نباشه، بهش من، شما و هیچ کسی نخواهیم تونست نائل بشیم. هممون در بین راه عاجز و ناتوان خواهیم موند. همه ما در بین راه محروم خواهیم موند و از دستمون چیزی ساخته نخواهد بود. میدونید که یک دارو رو 10 دکتر تجویز میکنن، یک دارو رو 10 مریض استفاده میکنند، یک شغل و کاسبی رو 10 آدم انجام میدن، ولی نتایج مختلف است، چون اراده الهی نسبت به هر کدوم مختلف است. در نتیجه در ارتباط با آینده همیشه بگیم که ان شاء الله، ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء الله. هیچ عملی، هیچ فعلی، هیچ اراده‌ای، هیچ تصمیمی رو در آینده به زبون نیاریم مگر اینکه بگیم اگر الله بخواد، ان شاء الله. این هم یکی دیگر از ستایش هایی هست که با نیایش آمیخته است. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.